ای بابا این نمیشه. نمیری. تو هم از اینکه دزد بیاد خونت میترسی؟ خونت چقدر امنیت داره؟ بیا بهت یه راه حل بدم امنیت خونت رو تا 100 برابر بیشتر کنی. سیستم کنترل تردد آسانسور. این سیستم امنیتی برای هر واحد تعریف میشه و به صورت مجزا تردد آسانسور رو کنترل میکنه. انواع و روش‌های مختلفی هم داره. سیستم تشخیص چهره، اثر انگشت، کد، رمز و اپلیکیشن موبایل که برای ساختمان‌های اداری، تجاری و مسکونی بسیار کاربردیه. یه سوال مطرح میشه، میگن خب دزد از پله‌ها استفاده میکنه. نه، هر ساختمون دو مدل درب داره، یه مدل درب شیشه‌ای و یه مدل درب ضد حریق که وقتی در قفل باشه دزد به هیچ عنوان نمیتونه از پله استفاده کنه. مدیران ساختمان‌ها میتونن تردد هر واحد رو کنترل کنن، محدود کنن و حتی قطع کنن.